تو این برنامه میخوایم بدونیم که علت متابولیسم پایین چیه. شما همه کار کردی واسه این که لاغر بشی و اشتباهی هم انجام ندادی ولی لاغر نمیشی و یا خیلی کند وزن از دست میدی، خیلی وقتا هم اصلا استاپ میشی و این خیلی ناامیدت میکنه. میخوایم بدونیم که علتش چیه و اصلا چجوری میشه حلش کرد که طبق معمول داریم نقل قول میکنیم از یه متخصص، از یه پزشک، از یه کتاب جدید و خوب که اسم کتاب و اسم نویسنده رو میذارم توی دیسکریپشن. اگر مایل بودید کاملش رو پیدا کنید و خودتون مطالعه کنید. بریم که گلچین و خلاصه کتاب رو با هم دیگه مرور کنیم. اولین چیزی که بهش اشاره میکنه و میگه متابولیسم شما خیلی بهش مربوطه ژنتیک شماست و تنها چیزی که میتونه ژنتیک شما رو تغییر بده فستینگه. اما اینجا تاکید میکنه روی یه نکته خیلی مهم. اون میگه افراد میبینن که فستینگ های طولانی خیلی بهشون کمک میکنه و دارن یک وزن قابل توجهی رو روی ترازو از دست میدن. به خاطر همین میان فستینگ های طولانی تری میگیرن که این خوب نیست. شما یک بازه‌ای فستینگ بودید، حالا فرق نمیکنه 24 ساعت 17 ساعت، باید به خودتون استراحت بدید و تغذیه مناسب داشته باشید. تغذیه مناسب یعنی اینکه یه روز رو اختصاص بدید و 2 وعده کتوژنیک سالم خوب داشته باشید. که خیلی از آدما وقتی که این کارو میکنن میرن روی ترازو و میبینن که یه وزنی اضافه کردن و اونجا فکر میکنن که کارشون اشتباه بوده. تو این حالت آدما 2 دسته میشن. یه دسته از آدما میرن به سمت این که همیشه فستینگ های طولانی داشته باشن، طولانی تر که این خیلی اشتباهه. یه دسته دیگه از آدما هم کلا ناامید میشن و ولش میکنن. اما اون آدم‌های کار درست رو انجام میدن که ترازو رو بذارن تو کمد و کارشون رو انجام بدن و این مسیر رو ادامه بدن. اما چطور؟ با تنوع توی فستینگ. یعنی این که این درست نیست که شما همش 8-16 باشید. این خوب نیست که شما فقط روزه 24 ساعت داشته باشید. وقتی که شما 2 تا وعده غذا میخوری و میری روی ترازو میبینی چند کیلو اضافه کردی، این چربی نیست. چربی اضافه یا کم کردن به این راحتی نیست. در واقع شما باید این مسیر رو طی کنید که در ادامه بیشتر توضیح میدیم که چرا و متابولیسم پایین یا بالا و قوی به چه چیزایی دیگه بستگی داره. دومین چیزی که متابولیسم افراد رو پایین میاره ورزش بیش از اندازه و غیر منظمه. یعنی اگر شما تا هفته پیش هیچ تحرکی نداشتی و حالا میخوای بری باشگاه ورزش حرفه‌ای کنی به این هدف که لاغر بشی، لطفاً این کارو نکن، چون به بدنت آسیب میزنی. تو باشگاه چند دسته آدم میبینی. یه عده که بدنهای خیلی خوش فرمی دارن، یعنی عضلاتش طرف زده بیرون. اکثرشون یا مربی هستن یا کمک مربی هستن. یه تعداد معدودی هستن که این شکلی هستن. وقتی که باشون حرف میزنی طرف میگه من 5 سال دارم ورزش میکنم، یعنی خیلی وقت گذاشته. یا یه عده تینیجرایی هستن که اصلا شکم ندارن، اصلا چاق نیستن و دوست دارن سینه هاشون برجسته باشه، باسنای خوش فرمی داشته باشن. حالا یه عده دیگه کسایی هستن که شکم دارن، بازو دارن و خیلی چاقن. اینا اومدن باشگاه به این هدف که لاغر بشن. میرن رو تردمیل و 2 ساعت میدوئن، خیلی ورزش میکنن. نوشته که اینجور افراد متابولیسم بدنشون پایین میاد. اگر شما میخوای ورزش حرفه‌ای انجام بدی و میخوای بری باشگاه، باید هدف تو طولانی مدت تعیین کنی. پس اگر تا دیروز تحرک نداشتی و حالا میخوای ورزش رو بیاری توی زندگیت، باید این هفته مثلا 10 دقیقه ورزش کنی. اونم ورزش‌های استقامتی و قدرتی. هفته بعد 20 دقیقه و هفته بعدش 30 دقیقه. باور کنید که این عمل در دراز مدت نتیجه شگفت‌انگیزی بهتون میده. و اون میگه شما توی هر سنی که هستید و توی هر شرایطی که هستید نباید ناامید بشید. اگر تا الان ورزشتون نامنظم بوده یا تحرک نداشتید یا هر افراط و تفریطی داشتید، از این لحظه به بعد باید نظم رو
توی زندگیتون بیارید و با نظم ورزش کنید. و نوشته نباید اینجوری باشه که شما میری باشگاه، خب روی اکثر دستگاه‌های باشگاه هم که عدد کالری رو نوشته، خب اونجا شما مثلا یه کالری رو میسوزونی، بعد که اومدی خونه غذایی که خوردی کالریشو تعیین میکنی، یه جمع و تفریق میکنی و میگی من باید اینجا این عدد کیلو لاغر بشم. و وقتی که نمیشی فکر میکنی که یه اشتباهی کردی. نه، تو هیچ اشتباهی نکردی، تو فقط باید این مسیر رو ادامه بدی و این موضوع مهم رو بدونی که کالری شماری اشتباهه. فرق نمیکنه که کی کجای دنیا هنوز داره از کالری حرف میزنه، فرق نمیکنه. حتی اگر آدم باسوادی به نظر بیاد داره اشتباه میکنه. حتی خیلی از دکترها هنوز اسم از کالری میارن و این واقعا جای تأسف داره. و این نویسنده و این دکتر با تجربه به ما میگه که وقتی که حرف از متابولیسم زده میشه، اصلا اسم کالری آوردن اشتباه محضه، چون متابولیسم بدن آدم‌ها خیلی پیچیده است، خیلی متفاوته. مگه ترازوئه که تو بگی مثلا من اینقدر کالری خوردم، اینقدر کالری سوزوندم، پس باید مثلا 1 کیلو لاغر کنم؟ این اشتباهه. مورد بعد که متابولیسم بدن افراد رو پایین میاره، بالا رفتن سنه. صبر کنید. اینجا منظور فقط سن عددی نیست. گاهی وقتا یه نفر اینقدر سبک زندگیش اشتباه بوده که سن اعضای بدنش رو از سن عددیش پیرتر کرده. مثلا یه نفر 25 سالشه ولی سن معدش 50. معدش رو داغون کرده، کلیه یا کبدش رو داغون کرده. نوشته با بالا رفتن سن و با سبک زندگی غلط، مغز و بدن تواناییش واسه متابولیسم قندها پایین میاد. حالا اینجا اونایی که سنشون پایین تره خوشحال نشن، چون بلافاصله بعدش تاکید میکنه کسایی که مثلا بالای 30 سال سن دارن و دیگه بدنشون قدرت متابولیسم قندها رو نداره، در واقع اینا به خاطر اون 30 سال زندگی غلط هست که امروز دچار مشکل شدن و متابولیسمشون پایین اومده. و اینجا هست که نقش مادر خانواده خیلی مهمه و حتی نوشته که اون چیزی که مادر میخوره وقتی که شما جنین هستین توی شکم، اون هم خیلی مهمه و روی متابولیسم بدن شما تأثیر میذاره. شما همون چیزی میشین که مادرتون خورده، ولی هیچ وقت دیر نیست. سنت رفته بالا، خیلی قند و کربوهیدرات خوردی و متابولیسمت اومده پایین. شما باید اقدام جدی داشته باشی روی ترک قندها، روی ترک انواع قندها. این بدن ما خیلی دوستمون داره و خیلی با همون راه میاد. 30 سال بعد ما میخوایم تو 1-2 ماه متابولیسم رو بالا ببریم به زور زنجبیل و دارچین و ورزش و لاغر بشیم. نمیشه. پس وقتی که شما بالای 30 سال سن داری، انواع قندها میتونه متابولیسم بدنتو پایین بیاره. مثلا خیلی از آدم ها هستن که میگن که من 1 ساله، 6 ماهه، 2 ماهه دارم سالم خواری میکنم ولی دچار استاپ وزن شدم. وقتی که با جزئیات برام تعریف میکنه، میگه ولی هفته پیش رفتیم مهمونی، من فقط 2 تا لقمه نون خوردم، من 1 دونه خرما خوردم، پریود بودم. پس همه اینها باعث میشه که نظم به هم بریزه، عملکرد هورمون‌ها دچار اختلال بشه، متابولیسم کند میشه و یواشتر لاغر میشی. چیز پیچیده‌ای نیست. مورد بعد که باعث کند شدن متابولیسم بدن افراد میشه، ترشح بیش از حد و بدون نظم هورمون کورتیزوله. و چی باعث میشه که این اتفاق بیفته؟ استرس، انرژی های منفی، که اینجا منظور از استرس مشاجره و جنگ و دعوا نیست. منظور همونه که تو در طول روز به خاطر گفتگویی که با آدم‌ها داری، به خاطر اخباری که شنیدی و هر چیزی درونت توی جسم و روحت انرژی‌های منفی ذخیره شده و تو باید اینا رو خارج کنی. در کل باید یک برنامه مجزا داشته باشی که استرس رو مدیریت کنی، که هر اتفاقی که افتاد تو آروم باشی. یعنی اصلا گذشته و آینده وجود نداره، هیچ اتفاقی وجود نداره و مهم نیست جز این لحظه و جز خودتو. پس اینو یادت باشه، هیچ چیزی وجود نداره، نه گذشته، نه آینده و نه هر چیزی که تو داری بهش فکر میکنی. تنها چیزی که وجود داره همین لحظه و توه، دیگه هیچی مهم نیست. به خصوص چند ساعت قبل از خواب خیلی مهمه که چی کار میکنی. باید هر مانیتوری رو کنار بذاری،
نگاه کردن به هر مانیتوری، چه تلویزیون، لپتاپ یا گوشی، واسط خوب نیست. باید فضای خونه رو خوش عطر کنی، تاریک کنی، نیمه تاریک کنی. مدیتیشن خیلی مهمه، باید مدیتیشن انجام بدی و خیلی آروم باید به رخت خواب بری. مورد بعد خواب بیکیفیته، خواب نامنظم و خواب کم، که یه مثال جالب اینجا میزنه. اون میگه شما یه مشت گل و گیاه بیارید توی خونتون. اگر لامپ ها بی نظم خاموش و روشن بشه، اگر بی نظم به گل ها آب داده بشه و اگر نور از بیرون بی نظم به این گل و گیاه ها بتابه، یعنی دقیقاً همون روندی که توی زندگی خودتون داره پیاده میشه، بعد از یه مدت اون گل و گیاه ها تراوت روز اولشون رو از دست میدن. دیگه حالا فکر کن درون خودت چه آشفته بازاریه، که این هم خیلی ربط داره به گزینه قبل. خواب و مدیریت استرس خیلی به هم مربوطه و شما باید این دوتا رو مدیریت کنی. پس ببینید همه چیز تغذیه نیست. علتهای مختلفی دست به دست هم میدن که جلوی لاغر شدن شما رو بگیرن. بچه یه فصل در مورد یه موضوعی صحبت کرده، خیلی علمی و خیلی مفصل، که خیلی مهمه و من میخوام یه چکیده ازش بگم. خواهش میکنم با دقت گوش بدین و به عزیزانتون هم بگین. نوشته که اگر اولویت شما توی این مسیر سلامتی نباشه، نمیتونید موفق بشید. شما نباید دائم برید روی ترازو و عدد چک کنید، چون اینها یک سری اعداد و ارقامن. شما توی بدنتون نمیدونید چه اتفاقی داره میفته. حقیقت اون نیست و خیلی وقتا اون عددی که میبینی کم شده چربی نیست، آب بدنتونه. خیلی وقتا سمومی هست که توی روده هاتون بوده و دفع شده، چون شما تغذیه سالم داشتین، آب سبزیجات و دمنوش خوردید و دفع بیشتری داشتید. و دوباره اشاره میکنه به این که چقدر ژنتیک مهمه، چقدر اون تغذیه‌ای که یک عمر شما خوردید مهمه و شما نمیتونی 30 سال تغذیه غلط رو با 2 ماه جبران کنی. و یه مثال جالب میزنه و میگه که تنظیم متابولیسم، بالا بردن متابولیسم مثل رمزگشایی میمونه. تو باید اینقدر این مسیر رو بری و باید اینقدر سالم خوری رو، رفتارهای سالم رو تکرار کنی که بالاخره اون رمز رو باز کنی، تا بالاخره کشف کنی، تا بالاخره بهش برسی. خب بچه‌ها، قبل از اینکه برم سراغ نکته مهم بعدی، لطفاً لایک و کامنت فراموش نشه و اگر هم شما سابسکرایب کنید، الگوریتم تشخیص میده که شما به چه ویدیوهای دیگه نیاز دارید و بهتون پیشنهاد میده. خب نکته بعد این که گفته کسایی که متابولیسم کندی دارن باید بیشتر غذاهای خام بخورن و بیشتر از سالاد و سبزیجات استفاده کنن. پس باز هم متوجه شدید که کتوژنیک فقط گوشت و تخم مرغ خوردن و چربی خوردن نیست. اخیراً همه دانشمندا و پزشکا به این نتیجه رسیدن که مواد غذایی خام خیلی میتونه توی سلامتی شما تأثیر مثبت داشته باشه و شما میتونی به کانال آشپزی ما سر بزنی و غذاهایی که با سبزیجات درست میکنیم رو ببینی. اگر کانال رو نداری که لینک کانال توی بیوگرافی هست، میتونی ببینی و سر بزنی. موضوع مهم بعد التهاب‌های بدن هستن که نوشته کسی که توی بدنش التهاب‌های مختلفی داره، لاغر شدنش کند میشه. خب دیابت یه نوع التهابه، یعنی دیابت زمینه ساز التهابه. یا کسی که دردهای مختلفی توی بدنش داره، روماتیسم داره، دردهای مفصل داره، اینا همه التهاب هستن. و یا افرادی که پریودهای وحشتناک دارن. وقتی که خونریزی پریود از یه حدی بیشتر میشه، معلومه که اون آدم توی بدنش التهاب داره. پس اولویت شما باید سلامتی باشه. اگر این نباشه شکست میخورید. حتی ممکنه که کاهش وزن هم داشته باشید، ولی با یه اشتهای زیادی برمیگردید یه جایی خیلی بدتر از جای قبل. و یک جایی از کتاب دوباره و دوباره به صورت خواهش و تمنا و عاجزانه نوشته خواهش میکنم که ترازو رو بذارید توی یک کارتون و بذاریدش توی یک کمد اگر که میخواید توی این راه موفق بشید.
و بعد از اون در مورد هورمون ها صحبت کرده و چیزایی رو گفته که ما توی یه ویدیو در موردش زیاد حرف زدیم. خیلی ها اون ویدیو رو دیدن و باز اومدن در مورد بیماری از ما پرسیدن که مربوط میشه به هورمون ها. چرا فکر میکنی که جواب یه چیز پیچیده است؟ پس ویدیو رو میذارم اینجا، اگر ندیدی ببین، اگرم دیدی لطفاً با دقت بیشتری دوباره ببین.